هم طرف گذاشته یک دو چکری دادم ما از سیجارش خوردم بله همه اویا بچه ها نیستن که تو خودت پودمونی کرده بچه ها خوردیش مکتب بخونن فیلسه کلونی هم اسکندر جان ایلتی و بونی کرده نمیتوند من همیخوان مجبور خودم نگاه دارم چه کنم دیگه اویا زن دادی برد اسکندر جان کجا میریم کار بوده میشد ایلتی میگویند کار بوده میشد کارش اومد نکرد جرا بچه ایلتی نیو دهنی تو ایلتی چه دهنی من خب هم چی ایلتی دارد همه تو میری استخوالی بچه نمیبری خودت نری که بنزری کو خواهی بچه من این خیر بچه من وای چلاق بچه من ایلتی بچه من خدمت کردن نمیتوند خودت میگویی کو اگر هم تو دهنت جمع کنی لجام زنی همون بچه بر وقت ولی علاکه صاحب خانو در شدگی بود اگر همه خوشبختی پسری من از دهانی من وابسته باشد دهانی من بسته همین گبه میستی تو نیستم برای چی میگم من؟ برای چی؟ برای که من یک خوش دختر دارم باور کن همه کار از دست میبیاد هم پخت و پز هم شست و شو هوای حیف نشان میگم اوخه چی هنری داری کنه کجورا جان همین پسر من آباد شود از دهان من خاطر نشود دهان من بسته تمام من روم یگان چیز نمیگم خب دیگه بشیرم خدا گپ زن نوشد خیر امروز بکاریم امروز روز استراحت ما پگو کار سر میشد همین کار بود شود همه کار میپرد یا بگوش کن لبا یا بچه که همسایه یا همین گو و گوسفندا تا بونی کنه بیا هم بگه یا رویم یکی پروردگاری هست که یکی آباد شوند شوی شکار میتید یکی آباد نشن ثواب هم بچه هم برسد هم تو با ثواب بگیر یکی دهنت نگاه دار دهانی من بسته آمین برای شوی شکار الله اکبر شد یا بچه اگه اتوی نبونی کردن گرد من دویده های مگزی میرم میبیام میریم دیگه نازخی رحمت خوش آمدید خوش آمدید و همین تو خواهر همین رفیقی ما همین از گودکی یک جای کلونشنگی همین آدم کسی یه مکتب خوندیم تا من همین سال با همسایه یک پسر دارد باور کنه میگی از چوجی کم گورینده همون میگیم یک سرش دو سر کنیم همین نیت ارزو کتی آمدیم که من دختری کم کلام شده است خدا بشکر بیگانه نشد گفته همین مقصد کتی آمدیم چه همین فکر خدا راضی باشد ما راضی سلام علیکم پسرتان یگا جا میخواند میخواند پسرش میخواند مکتب میخواند مکتب میخواند پسرتان مکتب معلمی باشد دکتری باشد همه میخواند نه پسرتان عرق مینوشد عرق پسر همیشه آدم عرق مینوشد نمی آدم نگاه که خدا معلوم پسرتان یگان بار دیگر اویلدار شدگی است پسر یگانه هشیم یک تا پسر دارد آیا از کجاله نه من چند بدر اومد پسرتان 21 با 21 این زنگیریش پسرتان فربه یا خراب پدر را نگاه کن پدر شبین خوش شبین مویله ببین لطفیه لابد چای بیار خیر نخست السلام خیلی دختر جان یک چی تیار کن ها راجع ای دخترم دختری قوی از قدوی همین قدر بوازد میپزد که گفت تنگیری همین پنجش همین خیلی هنر پنجش هنر میریزد
همه کار کرده میتوند گاو جوشیده میتوند افقاد پخته میتوند خمیر پخته میتوند عموما خلاصی گفت یگان کاری نیست در دنیا که دخترم نکند دخترکم قابل پسرم قابل تا پسرم پسر این کسا هم اندک مندک نه الهی که مکان هر دوشون همین ما گفتم که هر شب خوشت پیر شوم جفتی مناسب شوند مایم خورسنده شمایم خورسنده بخیابنده بخیابان بله کاشکی گیرید باچه حاضر افقا تایر میشه گیرید دکه گیرید پسرتون عسکری رفتگیر می عسکری رفتگیر نیست تو لیکن تقول که مصلحت کردیم که یک بالا کرده یک وینی بلیت یافته میتیم خواهد خودت میدون یاخی نمیشد چی نمیشد؟ دخترم دختری یوش بچه عسکری نرفته با پگو زیغ میشد نمیشد که نمیشد؟ نه یک بالا میکنی یک وینی بلیت یافته میتیم نه اکا جان چند کس همه خیل اومده از در خانه نامید شده رفت یک نامید نکنه در نیت کتی اومده ما به خدا پسرم یک پویش لنگ کجا میرد از کری